درود بسیار به شما عزیزان، هر کجای ایران و جهان که هستید. موضوعی رو امروز میخوام بهش بپردازم که بسیار مهمه، بسیار مهم هست در اوضاع کنونی، چه در ایران چه در ارتباط با مواضع آمریکا در مورد اوضاع جاری در ایران. من همونطور که دیدید مدتی است که مدیریت صدای آمریکا تغییر کرده. آقای علی جوانمردی مسئول بخش فارسی صدای آمریکا کردی و افغانستان شدن و همینطور مسئولیت رسانه‌های جهانی آمریکا هم به خانم کری لیک سپرده شد. صحبتی من نکردم در این زمینه، حالا بعدها چون چه لازم بشه که لازم هست حتما در مورد صدای آمریکا، گذشته حال و چگونگیش و اینها صحبت خواهیم کرد، چون مسائل جاری در ایران مهم هست. با وضعی هم که صدای آمریکا پیدا کرده، بینندگان چندانی که نداره اونقدر مورد توجه نیست که وقتی رو آدم فعلا تلف کنه در این. اما آنچه که در مورد امروز من نتونستم ندیده بگیرم، صحبت‌های آقای مارکو روبیو بود در برابر کمیته روابط خارجی سنای آمریکا. حرفایی که ایشون زد و اونطور که منعکس شد در بخش فارسی صدای آمریکا، قضاوتشو برای شما عزیزان میذارم که آیا واقعا بخش فارسی صدای آمریکا صحبت‌های مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا رو که دیپلمات بسیار خبره است و کار کشته، آیا تحریف یا سانسور میکنه؟ این پرسشی است که شما بعد از عرایض من میتونید پاسخ بدید، هر آنچه که درک میکنید. آقای روبیو در کمیته روابط خارجی سنای آمریکا در برابر پرسشی که بعد از این رژیم چه خواهد شد، نکته خیلی روشنی رو مطرح کرد که کسی نمیتونه اینو بگه، کسی نمیتونه اینو پیش بینی بکنه. راحت نیست، مثل ونزوئلا نیست. در این زمینه هم صحبت کرد. ایران بسیار پیچیده است و حرف بسیار درستی است. حرف بسیار درستی است. هر اقدام در ایران باید کاملا حساب شده باشه و بسیار اوضاع منطقه، پیامدهاش، همه اینا در نظر گرفته بشه. و اینکه بعد از این رژیم بسیار چه خواهد شد و به این شکل پاسخ دادن. گفتم ولی اون چیزی که من اینجا مهم هست، امیدوار هستیم اینه که از داخل خود از داخل، این داخل معنیش حکومت هست، کسانی پیدا بشه که بتونیم این دوره انتقالی رو راحت انجام بشه. این خیلی فرق میکنه با داخل به معنی داخل ایران. مثلا با پسر عموی من یه نمیرن صحبت کنن که مثلا میخوایم دوره انتقالی چطور آرام چه بشه چه نشه، چه باید کرد. ببینید تقریبا اشارش به همون مدلی بود که در سال 57 انجام شد. یعنی خود آمریکا آمد در دوره کارتر، یه مدل تجربه شده است، با افرادی در درون خود نظام مستقر در ایران، نظام پادشاهی، صحبت کرد و اونها رو با فرستادن ژنرال هایزر و بقیه که اسمی علنی نشد اگر هم بود، ارتش رو کشیدن کنار، دست به اصطلاح رهبران انقلابی، نمایندگان خمینی در داخل رو در دست ارتشی های گذاشتن که بیانیه بیطرفی رو امضا کردن و روی همدیگر هم بوسیدن و پا شدن و مملکت رو سپردن دست آخوندا. این دوره انتقالی به این شکل انجام شد. این تجربه است که آمریکا داره. اما همونطور که روبیو واقعا تاکید کرد و تاکید درستی است، اوضاع ایران بسیار پیچیده است. چون اولا 2 تا ارتش داره، این از این 2 تا نیروی نظامی داره و بعد شکل‌های دیگه هست. حالا این نیروهای نظامیش هم بگذاریم از اینکه تا خرخره هر کدومشون وابسته به جایی هستن، اینا هم مسائلی است. ولی اون چیزی که گفت اینه که در درون خود این حضرات ما بتونیم
یه کسایی که بشه دوره انتقالی رو راحت برگزار کرد و بدون پیچیدگی و بدون دردسرها، خب نکته است. آنچه که مطرح میشه، ببینید اولا مردم ایران از ترامپ نخواستن که براشون رهبر تعیین کنه، که صدای آمریکا این ذکر رهبران در داخلن رو گرفته که یک حرف بی معنی بی اساس. مردم ایران گفتن آقا یا با ما، آقای اوباما رو که گفتن، یا با اونا. اوباما به راحتی رفت با اونا، یعنی حکومت. همینم از ترامپ خواستن که همراهی با مردم ایران. گفتن برای ما رهبر تعیین کنید. آمریکا هم اگر رهبری رو تعیین میکنه یا به تمایل به رهبری داشته باشه که نمیاد جار بزنه که. یعنی دیگه کار ایران به این جا رسیده که مثلا خانم کریلی که احتمالاً تا یکی دو سال پیش نمیدونست ایران واقعا در واقع کجا هست. شاید هم میدونست، ولی ایشون هم بیاد بگه نه ما رهبر تعیین نمیکنیم برای ایران. کی گفته کسی؟ من تا اونجایی که من اطلاع دارم ایرانی ها از خانم کریلی نخواستن که براشون رهبر تعیین کنین، که حالا میگیم نه ما کار ما رهبرسازی نیست. کسی از صدای آمریکا یا از خانم کریلی یا از آقای علی جوانمردی که نخواسته رهبر براشون تعیین کنه. اون چیزی که مردم ایران خواستن یاریه با مردم ایران هست در برانداختن این حکومت. آمریکا منافعی داره در برچیدن این حکومت. اینجاست که منافع مشترک دو ملت و دو کشور به هم میرسه و کشورهای دیگه مثل اسرائیل و بقیه. این ذکر رهبران در داخل، خوب شما که اینقدر اطلاع دارید که رهبران در داخلن، خب بگین کیان، مردم بدونن، برن اونا رو فریاد بزنن، داد بزنن. واقعا خدمت بزرگیه به ملت ایران که بیراهه نرن اینقدر اونطور که شما تشخیص دادید. مردم ایران گفتن آقا یاری کنید، شماها این همه گفتید. اون اوباما گفت آقا آمد و الان ابراز ندامت کرد. ترامپ هم آمده گفته آقا ما همراه مردم ایران خواهیم بود. بله این حرف هست، اسمی هم نبردن، مردم ایران هم نخواستن. مردم ایران خودشون رهبرشون یا انتخاب کردن یا انتخاب خواهند کرد، یا نوع نظام رو که دیدیم حالا در تظاهراتی که هست اسم شاهزاده رضا پهلوی رو میبرن. شما میتونی بیاد بگین اینا اکثریت نیستن یا 10 نفرن مثلا یا هر چی، ولی اون چیزی که مردم ایران تقاضا کردن و خواستن همراهی هست و اینکه چشم نبندن بر جنایاتی که این حکومت ما صبح تا شب تو این صدای بخش فارسی فلک زده صدای آمریکایی نشستن و اینها و این رهبران در داخلن و تمامیت ها، آمریکا دنبال رهبران تمامیت ها و اینا نیستن. حرفایی که من حالا نمیخوام وارد این جزئیات بشم، بعدها حتما خواهم پرداخت. شما میدونید بفهم مردم ایران گفتن آقا یاری کنیم، ما آمدن. اگه قرار بود مردم ایران فکر کنن که رهبران رو در خارج آمریکا تعیین میکنه، آمریکا اینا رو برخواهد داشت، رهبرش هم تعیین میکنه، خب نمیبودن این همه آدم بکشتن بدن خودشون. تسلیم همین نظریه بی اساس میشدن که همه چیز دست خارجی هست. دیگه چرا من خیابون؟ اگه اینطور بود، نه اینطور نیست. مردم ایران آمدن این حکومت رو بردارن، بعدش هم انتخاب کنن که بعد این نظام کی حکومت کنه، کی نظام، چه نوع نظامی باشه. مشروطه پادشاهی باشه، جمهوری باشه، عرض کنم خدمتتون جمهوری دموکراتیک باشه، مشروطه پادشاهی استبدادی باشه، جمهوری دائم العمر باشه، نوه رضا شاه به عنوان پادشاه مشروطه در صورتی که مردم این نظام رو انتخاب کردن، نوه قاضی محمد باشه، نوه شیخ خزعل باشه، یا کسانی که خانم کریلیک و بقیه سفارش میکنن، ابراز تمایل میکنن در داخل اونها باشن. هر کی یه صندوق رأی میذارن در اونجا،
آمریکا هم کاری که میتونه بکنه و بقیه میتونن بکنن، همونطوری که زمان جیمی کارتر هم این کارا شد، یعنی بعد از ریاست جمهوریش نظارت کنن که یه انتخابات سالمی برگزار بشه، همه گزینه ها رو هم بذارن اونجا، جمهوری، پادشاهی، عرض کنم خدمتتون همه هر چی که هست. من این دیگه این همه نظریه پردازی های از صبح تا شب گلو دریدن و این صحبت های روبیو رو اینطور که روبیو گفته اونطور که اونجا منعکس شده، آیا تحریفه؟ آیا سانسوره؟ من قضاوتشو با شما میذارم. آیا روبیو خیلی روشن گفت قطعا وقتی که سیاست چیزی نیستش که من همین اگرم هی صبح تا شب برم دور و بر کاخ سفید بگردم گوش تیز کنم، یا یکی هم بود میومد تو برنامه ما مرتب آقا در راهروهای کنگره آمریکا این رو این راهروهای کنگره آمریکا که ایشون داره میگه شما میتونین برین تو راهروها اونجا برید بگردید بچرخید، در به اصلا نمایندگان و در اتاقشون و دفترشون رو باز کنید برید تو صحبت کنید با کارمنداشون، این چیز پیچیده ای نیست. ولی اون چه که سیاست واقعی هست همونطور که روبیو هم اشاره کرد، این دیپلمات بسیار خردمند، این دیپلماتی که اشراف داره چه فاصله عظیمی بین مردم ایران و حکومتش هست و اشاره کرده، این چیزی نیست که در علنی گفته بشه حتی در کمیته روابط خارجه سنای آمریکا. همون زمانی که کارتر گفتیم دیگه در ایام ژانویه اون سال 1978 جامشو داشت با محمد رضا شاه پهلوی پادشاه فقید ایران بالا میبرد و ستایش میکرد که اینجا جزیره فلان است و ثبات و امنیت و اینا، همون موقع تو همین واشنگتن داشتن ساخت و ساختایی میشد برای برانداختن حکومت ایران. و سیاست اینه، سیاست اینه. آقای روبیا نمیاد اینا رو بگه جلو بقیه یا آقای شام یا هر چی، هر کاری که قصد دارن انجام بدن، من نمیگم حتما همونیه که من دلم میخواد یا شما دلتون میخواد، ولی یک سیاستی لابد اون پشت مشتا هستش که ابتدایی ترین قواعد کار سیاسی پنهانکاری قضیه است که حتی ممکنه متحدان خود آمریکا تا لحظه آخر ندید. بنابراین اون چی که مارکو روبیو گفت نشون دهنده این نکته هم هست که دوره گذاری در ایران باید انجام بشه و دنبال آدم‌هایی در داخل میگردن، یعنی داخل حکومت، که با اینها بشه به یه جایی رسید و این جابجایی انجام بشه به نحوی با هزینه کمتر، چون همونطور که باز ایشون اشاره کرد مسئله ایران و موضوع ایران بسیار پیچیده است، بسیار پیچیده است و باید با دقت دنبال بشه. این ذکر رهبران در داخلند، رهبران در داخلند و اینها، حالا صدای آمریکا به هر حال من میگم بعدها درباره‌اش صحبت خواهیم کرد، ولی عرض کنم خدمتتون خانم کریلی که الان ایشون میخوان، شنیدم میخوان از آیوا برن این بار به سنای آمریکا یا مجلس نمایندگان، هر جایی که ممکنه انتخاب بشن دیگه با ایران هم کار نداشته باشن، ولی کسی از ایشون همونطور که اشاره کردم نخواستن که رهبر براشون تعیین کنن در صدای آمریکا که بیان و اعلام کنن که کار ما رهبرسازی نیست، خیر اینطور نیست، ولی کار شما این هست که اگر مردم رهبری یا رهبرانی یا هر کی رو انتخاب کردن اینها رو بی‌طرفانه بیاید گزارش کنید، همه رو، چه چپ باشه چه راست باشه، همه اینها کار شما قاعدتاً و بر اساس همون منشوری که اشاره میکنید این هست. آیا این کار رو انجام میدید؟ پرسشیش بینندگان
صدای آمریکا و بقیه عزیزانی که در جریان هستن بهتر از من میتونن پاسخ اینو بدن. سپاس بسیار دارم از شما همراهان گرامی، هر کجای جهان که هستید با من همراه بشید در این کانال یوتیوب که در آینده شکل گسترده تری خواهد یافت. با امید به فردایی بهتر، با امید به روزی که ایرانیان در آزادی پس از پس گرفتن میان خیش از اشغالگران و حامیان اونها و کارگزاران داخلی و خارجی اونها در چنین روزی در آینده نظام مورد تایید اکثریت رو برقرار کنند در ایران، نظامی بر اساس رأی اکثریت ملت ایران، مجری منویات ملت ایران. همین اشاره بس که گفت چهره‌ای در زیر دارد آنچه در بالاستی. روزگارتون خوش، خواهد آمد بی تردید.